بیشتر از 2000 سال پیش فهمیدیم زمین گرده. مقدار محیطش هم با یه دقت خوبی حساب کردیم. الان بعد از این همه سال با وجود صدها آزمایش مختلف که کروی بودن زمین رو اثبات کردن، یه عده‌ای معتقدن این موضوع درست نیست. یعنی زمین ما برخلاف تمام سیاراتی که تو کل جهان هستی میبینیم کروی نیست، تخته. به اینا میگن تختگراها. چون این خرافه مدرن خیلی داره از دانش پایین آدم‌ها سوء استفاده میکنه، امروز چند تا از مهمترین دلایلشون رو با هم بررسی میکنیم، ببینیم اصلا چقدر از نظر علمی اعتبار دارن. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک هست که توسط آقای جواد مخبری تو جنوب کالیفرنیا تأسیس شده. زمینه فعالیتش ابزارهای دقیق اندازه‌گیری و سنسورهای پیشرفته و رباتیک و اینجور موارده. این شرکت تو پروژه‌های بزرگ ناسا مثل شاتل فضایی دیسکاوری، مریخ‌نورد کیوریاسیتی و پروژه‌های پیچیده مهندسی پزشکی مشارکت داشته. برای اطلاعات بیشتر میتونید به سایتشون سر بزنید و لینکدین فیوتک رو دنبال کنید که تو بخش توضیحات همین ویدیو گذاشتم. خب اولین دلیلی که بررسی میکنیم مسیر حرکت هواپیماهاست. این یکی از اصلی ترین دلایلیه که تختگراها برای اثبات نظرات خودشون استفاده میکنن. وقتی به مسیر هواپیماها رو نقشه نگاه میکنیم میبینیم اکثرا خمیده‌اند، مخصوصا اونایی که طولانی ترن. مثلا پرواز از ژاپن به آمریکا رو در نظر بگیرید. هواپیمایی که میخواد از توکیو بره به نیویورک از این مسیر پرواز میکنه. چرا رو خط مستقیمی که بین این دوتا شهر وجود داره پرواز نمیکنه؟ چرا انقدر راهشو دور کرده؟ تختگراها میگن جواب این سوال خیلی ساده است. چون زمین کروی نیست، تخته. این نقشه‌ای که بر اساس زمین کروی کشیده شده کلاً اشتباهه. نقشه زمین تخت درسته، چون وقتی مسیرها رو روی این نقشه نشون میدیم درست در میاد. مثلا همین پرواز توکیو به نیویورک رو وقتی رو نقشه زمین تخت نشون میدیم دیگه مسیرش خمیده نیست، تقریبا مستقیمه. پس حرفشون اینه که پروازهای بین المللی دارن دروغای ناسا و دولت‌ها رو میکنن، دارن اثبات میکنن که زمین تخته نه گرد. اما بریم ببینیم دلیل اصلی این موضوع چیه. توی نقشه دو بعدی، یعنی نقشه‌ای که روی صفحه کاملا تخت قرار گرفته، نزدیکترین فاصله بین دوتا نقطه یه خط راسته. اما اگه این دوتا نقطه به جای صفحه روی کره قرار داشته باشن قضیه فرق میکنه. کوتاه‌ترین مسیر بین دوتا نقطه رو کره از یه روشی به دست میاد به نام دایره بزرگ. دایره بزرگ دایره‌ایه که کاملا روی کره قرار گرفته، مرکزش هم با مرکز کره یکیه. تو هر جهتی هم میتونه باشه، فقط مهمه که مرکزش رو مرکز کره باشه. مثلا برای پیدا کردن کوتاه‌ترین مسیر بین توکیو و نیویورک کافیه یه دایره بزرگ رسم کنیم که از این دوتا شهر رد بشه. میبینید که این مسیر اول میره به سمت قطب شمال، بعد دوباره برمیگرده به سمت پایین. همین مسیر رو وقتی منتقل میکنیم روی نقشه دو بعدی تبدیل میشه به یه مسیر خمیده. اینجاست که سوء تفاهم پیش میاد. یعنی تختگراها مسیر حرکت هواپیماها که برای کوتاه‌ترین فاصله ها رو کره تنظیم شده روی نقشه دو بعدی میبینن، بعدش اینطور نتیجه گیری میکنن که این نقشه اشتباهه، چون مسیرها مستقیم نیستن. گوگل هم از همین روش دایره بزرگ برای به دست آوردن فاصله بین دو تا نقطه استفاده میکنه. مثلا مسیر بین سنگاپور تا نیویورک که یکی از طولانی ترین پروازهای دنیاست از قطب شمال میگذره که این مسیر رو وقتی منتقل میکنیم روی نقشه دو بعدی به این شکل خمیده بزرگ در میاد. البته عوامل دیگه هم هستن که باعث تغییر مسیر هواپیماها میشن. شرایط آب و هوایی، ممنوع بودن پرواز تو آسمون بعضی از کشورها، جت استریم ها یا جریان های تند باد که هواپیماها ازش استفاده میکنن برای سرعت بیشتر و مصرف سوخت کمتر، یا خیلی چیزهای دیگه. موضوع دوم مربوط میشه به حرکت موشک ها. تختگراها نظرشون اینه که مسیر خمیده حرکت راکت‌ها یا موشک‌ها ثابت میکنه که هیچ وقت نمیتونن به فضا برسن.
اگه هوا کاملا صاف باشه و دوربین یا تلسکوپ مناسبی داشته باشیم تا بتونیم مسیر حرکت یه موشک رو بعد از اینکه پرتاب میشه دنبال کنیم، چیزی که میبینیم اینه: اول به صورت عمودی بالا میره، بعدش کم کم کج میشه به یه سمت. این کج شدن همینطور بیشتر و بیشتر میشه تا اینکه وقتی خیلی بالا میره تقریبا به صورت افقی میبینیمش. بعدش به نظر میاد موشک دوباره پایین میاد، یعنی نزدیک میشه به خط افق. این موضوع باعث شده که تختگراها فکر کنن هیچ موشکی تا حالا نتونسته به فضا برسه. یعنی اصلا امکان خارج شدن از جو زمین وجود نداره. برای اینکه ببینیم چرا این اتفاق میفته، یه موشک ساده رو در نظر میگیریم که قراره بره توی مدار تو فاصله 100 کیلومتری از سطح زمین بچرخه. خارج شدن سوخت از انتهای موشک با سرعت زیاد یه نیروی عکس‌العمل ایجاد میکنه که موشک رو هل میده به سمت بالا. اولش تا یه ارتفاع مشخصی حرکتش کاملا عمودیه. اینجوری میتونه تو مصرف سوخت صرفه‌جویی کنه. چون تو حرکت عمودی مقاومت هوا در برابر حرکت موشک کمترین مقدار رو داره. بعدش کم کم سوختی که از یه طرفش خارج میشه رو یه کوچولو بیشتر میکنه. به این کار میگن مانور پیچ‌اوور. در نتیجه حرکت موشک کم کم از حالت عمودی خارج میشه. مسیرش خمیده میشه. یه مدت که بگذره دیگه نیازی نیست برای خمیده کردن مسیرش سوخت اضافی از یه طرفش خارج کنه. چون نیروی گرانش زمین موشک رو به سمت پایین میکشه، اما نیروی خود موشک هلش میده رو به جلو. جمع این دوتا نیرو باعث میشه که مسیر حرکتش خمیده بشه. الان دیگه سوختش بیشتر از این که صرف بالا رفتن بشه، صرف افزایش سرعتش میشه تا اینکه میرسه به مدارش. بعدش هم میتونه تا یه مدت خیلی طولانی به چرخیدن دور زمین ادامه بده. اما وقتی که حرکت این موشک رو با تجهیزات مناسب دنبال میکنیم، به نظر میاد دوباره حرکت میکنه به سمت زمین. دلیلش همین چرخش تو مداره. زمین گرده، اینم داره موازی با سطح زمین حرکت میکنه. برای همین از دید من که توی نقطه ثابت وایسادم، انگار داره دوباره برمیگرده پایین، در حالی که موشک تو ارتفاع 100 کیلومتری داره راهشو میره. موضوع سوم پدیده پارهیلیونه، یعنی نقاط نورانی یا هاله هایی که اطراف خورشید دیده میشن. انگار خورشیدای کوچیکتری علاوه بر اون اصلی تو آسمون وجود دارن. از نظر تختگراها گنبد آسمون باعث این پدیده میشه. یعنی نور خورشید داخل این گنبد بازتاب میشه. برای همین یه همچین صحنه‌ای به وجود میاد. اما ببینیم دلیل اصلی این اتفاق چیه؟ ابرایی که تو آسمون میبینیم انواع مختلفی دارن. یه گروهشون معروفن به ابرهای سیروس. ویژگیشون اینه که هم خیلی پراکنده و نازکن، هم ارتفاعشون از سطح زمین زیاده. تو این ارتفاعات بالا دما خیلی پایینه. برای همین خیلی از مولکولای آبی که تو این ابرها وجود دارن یخ میزنن. ویژگی‌های خاصی که مولکولای آب دارن باعث میشه که تو شرایط مختلف شکل یخ زدنشون متفاوت باشه. یعنی به شکل‌های مختلفی کنار هم قرار میگیرن و بلورهای یخ متفاوتی به وجود میاد. شرایط ابرهای سیروس طوریه که مولکولای آب به صورت صفحات 6 ضلعی منجمد میشن. بعضی وقتا پیش میاد که خورشید خیلی نزدیک به افقه، جلوش هم لایه‌هایی از این ابرهای سیروس قرار گرفته که تعداد زیادی از این بلورهای یخی توشون ایجاد شده. اتفاقی که میفته اینه که بعضی از پرتوهای نور خورشید همینطور که از داخل این ابرها به سمت زمین حرکت میکنن، با رد شدن از این بلورها دچار شکستگی میشن. نتیجهش این میشه که دو تا نقطه نورانی دو طرف خورشید میبینیم که اصلا وجود خارجی ندارن. یه تصویر مجازی هستن. یعنی غیر از اون پرتوهای نور خورشید که مستقیم به سمت ما میان و باعث میشن ما خورشید رو ببینیم، بعضی دیگه از پرتوهاش از داخل این بلورها رد میشن و تغییر مسیر میدن که اینا باعث میشن تصاویر کم نورتری از خورشید کنارش دیده بشه. هرچقدر تعداد بلورهای یخ زیادتر باشه و اینکه بیشترشون توی وضعیت مشابهی قرار گرفته باشن،
تعداد پرتوهایی که شکسته میشن بیشتر میشه. در نتیجه خورشیدای کاذب خیلی نورانی‌تر و واضح‌تر دیده میشن. این پدیده تو هر فصلی تو هر نقطه‌ای از زمین میتونه اتفاق بیفته. اما باید موقعیت خورشید تو آسمون، تعداد و وضعیت بلورهای یخ داخل ابرها، موقعیت مکانی شخص ناظر، صاف بودن هوا، اینا همه کاملا مناسب باشن تا دیده بشه. بعضی وقتا هم موقعیت مکانی ناظر یه جوریه که فقط یه خورشید کاذب میبینه، نه دوتا. این حاله های گردی هم که بعضی وقتا همراهش دیده میشن به خاطر همون شکست نور خورشیدن. برای نور ماه هم همین اتفاق پیش میاد که معروف به پاراسلین یا ماه کاذب. موضوع چهارم مربوط میشه به ستاره قطبی. این ستاره از زمانهای خیلی قدیم برای مسیریابی کاربرد داشته، چون همیشه بالای قطب شمال زمین قرار میگیره. حرف تحقیرها اینه که اگه زمین داره با یه سرعت زیادی دور خورشید میچرخه، خورشید هم با یه سرعت زیادی دور کهکشان راه شیری میچرخه، چجوریه که ستاره قطبی همیشه بالای قطب شمال زمین قرار میگیره؟ چیزی که باعث این اشتباه میشه اینه که درک درستی از اندازه ها و فاصله ها نداشته باشیم. اولین نکته اینه که ستاره قطبی هم تو همین کهکشان خودمونه. موقعیت فعلی زمین تو کهکشان طوریه که محور جنوب به شمال زمین به سمت ستاره قطبی قرار گرفته. برای همین هرچی که زمین به دور خودش میچرخه، این ستاره همچنان بالای قطب شمال دیده میشه. اما چرخش زمین دور خورشید چرا اثری رو مکان این ستاره نمیذاره؟ دلیلش اینه که قطر مدار زمین تقریباً 300 میلیون کیلومتره، فاصله خورشید تا ستاره قطبی هم حدود 320 سال نوریه. یعنی فاصله ما تا این ستاره تقریباً 10 میلیون برابر قطر مدار زمینه. خب واضحه که با این فاصله عظیم چرخش زمین دور خورشید هیچ تأثیری رو موقعیت این ستاره تو آسمون نداره. اما چرخش منظومه شمسی دور کهکشان چی؟ این موضوع میتونه باعث تغییر موقعیتش بشه، اما نه تو زمانایی به کوتاهی تاریخ بشر. زمانی که طول میکشه تا منظومه شمسی ما یه دور کهکشان بزنه 200 میلیون ساله. یعنی از دفعه قبلی که منظومه ما همین موقعیت فعلی رو داشته 200 میلیون سال گذشته. بعد ما انتظار داریم تو همین چند هزار سال ناچیزی که رو زمین وجود داشتیم موقعیت ستاره ها عوض بشه. اما یه عامل مهمی وجود داره که باعث تغییر موقعیت ستاره قطبی میشه. حرکت تقدیمی زمین. محور چرخش زمین دور خودش حدود 23.5 درجه کج شده. تقریباً هر 25,000 سال یه بار این محور یه نوسان کامل انجام میده. به این حرکت میگن حرکت تقدیمی. چیزی که باعث تغییر موقعیت ستاره قطبی میشه همینه. یعنی تو زمانهای مختلف ستاره‌های مختلفی بالای قطب شمال قرار میگیرن. الان بررسی‌هایی که در مورد اهرام مصر انجام شده نشون میده که حدود 5000 سال پیش ستاره ثعبان به عنوان ستاره قطبی استفاده میشده که تو صورت فلکی اژدها قرار گرفته. کم کم به خاطر حرکت تقدیمی زمین این ستاره جاشو میده به ستاره کوکب. از 2-3 هزار سال قبل از میلاد تا 4-5 قرن بعد از میلاد ستاره کوکب به عنوان ستاره قطبی استفاده می شده. بعدش کم کم اینم از قطب شمال دور شده و جاشو داده به همین ستاره فعلی. الان این ستاره هم اینطوری نیست که دقیقاً بالای قطب شمال باشه، بلکه نزدیکترین ستاره به قطب شماله که با چشم غیر مسلح میتونیم ببینیمش. تا حدود 2000 سال بعد همینطور فاصلش با قطب شمال نزدیک و نزدیکتر میشه. بعدش کم کم اینم شروع میکنه به دور شدن. تقریباً 4000 سال بعد ستاره گاما قیفاووس به عنوان ستاره قطبی در نظر گرفته میشه. شما فکر میکنید دلیل ایجاد این خرافات مدرن چیه؟ من شخصاً فکر میکنم دلیل اصلیش پایین بودن اطلاعات علمیه. خیلی خوشحال میشم اگه شما هم نظر خودتون رو درباره این مسئله بنویسید.